مبحث ماژول و فرمت‌های ماژول در برنامه‌های جاوا اسکریپت یکی از پیش نیازات مهم ما برای فهم عملکرد وب‌پک هست و بر همین اساس یک برنامه‌نویس حرفه‌ای جاوا اسکریپت باید با مفاهیم ماژول به صورت کامل آشنا باشد. اما مبحث ماژول یک دوره کامل آموزشی مقدماتی و پیشرفته رو شامل میشه و طبعا در مقدمه این دوره آموزشی فرصت زمانی کافی برای تدریس جامع نداریم. اما به جهت اهمیت موضوع سعی میکنم یک اختصاری از مباحث رو به صورت فشرده بیان کنم و امیدوارم که برای پیش نیازات این دوره آموزشی کافی باشه و سرنخ‌هایی رو برای مطالعه بیشتر در اختیار شما قرار داده باشیم. اولین سوال این هست که ما چرا به مفهومی به نام ماژول نیاز داریم و اساساً ماژول در جاوا اسکریپت به چه معناست؟ امروزه برنامه‌های جاوا اسکریپت برنامه‌های چند خطی گذشته که صرفاً کارهای ابتدایی رو انجام میدادن نیستند و ما در حال حرکت به سمت لارج اسکیل اپلیکیشن ها و برنامه‌های بزرگ با مقیاس سازمانی با ده‌ها هزار خط کد در این زبان هستیم. در نتیجه برنامه نویسی جهت این گونه سیستم ها نیازمند ساختارهای مدرن و مفاهیم قوی مانند توارث، کپسوله سازی، استفاده مجدد از کد، جداسازی مفاهیم یا separation of concern هستیم که به ما اجازه میده که برنامه نویسی کامل و اصولی انجام بدیم. طبعاً دیگه امکان نوشتن حجم زیادی از کدها در درون یک فایل اسکریپت وجود نداره و کد ما باید به فایل‌های متعددی شکسته بشه تا امکان مدیریت و تقسیم کار و نگهداری و سازماندهی کد تسهیل بشه. اما در جاوا اسکریپت صرف تقسیم کد به فایل‌های متعدد کافی نیست، زیرا ساختار کد در جاوا اسکریپت به گونه‌ای است که فضای نامی عمومیه و هر نوع متغیر یا فانکشنی که تعریف می‌کنید به صورت عمومی به اشتراک گذاشته میشه. طبعاً میتونید حدس بزنید که این مسئله به تداخلات نام متغیرها و فانکشن ها می انجامه که از اون به نام آلودگی فضای نامی یا نیم اسپیس پولوشن یاد میشه. در زبانهای سطح بالا مانند سی شارپ یا پایتون با امکاناتی که پیش بینی شده مانند نیم اسپیس ها برخی از این مشکلات حل میشن. اما در زبان جاوا اسکریپت و استانداردهای اکما به خصوص قبل از اکما 5 این امکان به طور بالفعل پیش بینی نشده. اما به این معنی هم نیست که امکان پیاده سازی اون وجود نداره و این زیبایی و ظرفیت‌های جاوا اسکریپت رو به ما نشون میده. برای حل مشکل یک سری از گروه‌ها و متخصصین راهکارهایی مانند الگوهای ماژول رو ارائه کردن. نتیجه این شد که روش‌های متعددی ارائه بشه که هنوز هم مورد استفاده و اقبال برنامه نویساست. مانند فرمت کامون جی اس، AMD و UMD و در نهایت در استاندارد اکما 6 نیز به طور رسمی کلمات کلیدی مورد نیاز مانند ایمپورت و اکسپورت وارد زبان شد. اما همچنان هم فرمت‌های دیگه مورد استفاده هستند. در زبان جاوا اسکریپت امکان مستقیمی برای ارجاع از یک فایل جاوا اسکریپت به فایل دیگه نیست. بنابراین نمیتونیم به راحتی سلسله مراتبی از فایل ها و کتابخانه های کد مرتبط با هم دیگه داشته باشیم و این در برنامه های بسیار بزرگ مشکل ساز میشه. اما در فرمت ها و الگوهای ماژول این کار میسر میشه و ماژولا میتونن رسما با استفاده از کلمات کلیدی مانند ایمپورت و ریکوایر نیاز و وابستگیشون رو به ماژولای دیگه اعلام کنن و از اونها استفاده کنن، تقریبا شبیه به یوزینگ و اینکلود در زبانهایی مثل سی شارپ یا سی پلاس پلاس. پس ماژول چند تا نکته اساسی رو برای ما حل میکنه. اول مباحث مربوط به شکستن برنامه ها به واحدهای کپسوله شده و مستقل و دیگری مشکل آلودگی فضای نامی و همچنین تعیین راهی برای اعلام وابستگی یک ماژول به ماژول دیگه. اما نکته دیگه اینجاست که از هر فرمت ماژول چه استاندارد رسمی اکما و یا موارد دیگه استفاده کنید، مرورگرها در مواجهه با
این فرمت ها امکانی جهت بارگیری فایل ماژول ندارن و باز هم به این معنیه که این مسئله همچنان قابل حل نیست. برای این کار نیاز به برخی از کتابخونه‌های کمکی جاوا اسکریپتی به نام ماژول لودر داریم که یکی از معروف‌ترین موارد کتابخونه سیستم جی اسه. ماژول لودرها به ما امکان میدن که هر زمان که نیاز داریم یک فایل جاوا اسکریپت رو از سرور درخواست و به برنامه اضافه کنیم. پس میتونیم به اونها داینامیک ماژول لودر هم بگیم. اما اصل وظیفه مهم این ماژول لودرها تشخیص فرمت مورد استفاده در الگوی ماژول و کشف و ایجاد درخت وابستگی و لود کردن تمام ماژول‌های مورد نیازه. همونطور که میدونید در جاوا اسکریپت ترتیب لود شدن فایل‌های اسکریپت میتونه مهم باشه و این ماژول لودرها با کمک فرمت ماژول دقیقاً فایل‌ها رو در ترتیب درست و مورد نظر ما در اختیار مرورگر قرار میدن. خب سعی میکنیم در این قسمت یک مرور کلی بر بحثمون داشته باشیم. خب همونطور که مشاهده میکنید ما یک فایل HTML داریم که حاوی یک سری کدها هست. شما میدونید که وقتی که مرورگر در تگ هد به تگ اسکریپت میرسه و یک فایلی رو ما درخواست کردیم، مرورگر یک کانکشنی رو به سمت آدرس سرور ایجاد میکنه تا اون فایل رو از سرور دریافت بکنه و تا زمان دریافت شدن اون فایل هم منتظر میمونه. همینطور که میبینید ما اینجا 2 فایل رو درخواست کردیم، از سرور دانلود میشه و در اختیار مرورگر ما برای اجرا قرار میگیره. همینطور که اینجا مشاهده میکنید ما یک فایل دیگه رو تصمیم داشتیم که به صفحمون لینک بکنیم، اما این فایل ما خودش یک ارتباطی با یک فایل دیگه داره و از اون استفاده میکنه. همونطور که گفتیم ما نمیتونیم در یک فایل به راحتی لینک بکنیم به یک فایل اسکریپت دیگه. برای حل این موضوع باید ما از فرمت های ماژولی که صحبتش رو کردیم استفاده بکنیم و گفتیم که ما فرمت های ماژول متعددی داریم، از جمله فرمت ماژول اکما اسکریپت 6 یا کامون جی اس. اینها دقیقاً یک هدف رو دنبال میکنن اما با زبان یا لهجه یا سینتکس نسبتاً متفاوتی این کار رو انجام میدن، اما اصل بحث یکسان هست. هدف اینها اینه که ماژول رو برای ما بسازن با همون توصیفات و مزایایی که بیان کردیم و همینطور با استفاده از یک سری کلمات کلیدی مثل ایمپورت در اکما 6 و یا مدل ریکوایر در کامون جی اس ما بتونیم اعلام کنیم که چه فایل هایی رو نیاز داریم و اون دیپندنسی و وابستگی به فایل های دیگه به چه شکلی هست و این میتونه به صورت سلسله مراتب همچنان ادامه پیدا بکنه. همونطور که اگر دقت کرده باشید گفتیم که مرورگرها نمیتونن ماژول ها رو مستقیما لود کنن و مثل دستور اسکریپت نیست که بتونن خودشون کانکشن بزنن و اون رو دریافت کنن و همینطور این ارتباطات بین ماژول ها رو هم نمیتونن تشخیص بدن و حتی مرورگرهای مدرن هم که استانداردهای جدید در اونها قابل درک هست نمیتونن برای ما کاری انجام بدن. پس ما احتیاج به یک لایبرری کمکی داریم که این کار رو برای ما انجام بده و همونطور که گفتیم این لایبرری منتخب ما سیستم جی اس هست. شما باید سیستم جی اس رو به صفحتون اضافه بکنید. حالا متد هایی رو دارید که هر موقع خواستید به طور داینامیک و نه الزاماً در زمان لود شدن صفحه میتونید ماژول مورد نظر رو فراخوان بکنید. یکی از مزایای این ماژول لودرها این هست که میتونن فرمت های متفاوت ماژول رو تشخیص بدن و همینطور میتونن دیپندنسی گراف ترسیم کنن، یعنی متوجه بشن ارتباطات بین ماژول ها چی هست و همونطور ماژول های مرتبط رو هم دریافت بکنن و اونها رو همونطوری که گفتیم در ترتیب صحیح هم در صفحه ما قرار بدن. با مراجعه به صفحه گیت هاب سیستم جی اس میتونید
کد اون رو دریافت بکنید. میتونید جزئیاتش رو همونطور که بهتون توضیح دادیم، مثل اینجایی که System.js رو باید الحاق کنید به صفحتون و بتونید لایبرری‌های مربوطتون، ماژول‌های مربوطه رو صدا بزنید. خیلی امکانات اضافی داره برای ترنسپایلیشن کدهای شما به صورت همزمان. همینطور پارامترهای زیادی داره، نحوه نصبش رو و خیلی از کارهایی که میتونید انجام بدید توی این صفحه اطلاعات خیلی خوبی میتونید در موردش به دست بیارید. خب همونطور که مشاهده کردید ما اینجا به یک سری اهدافی دست پیدا کردیم. پیاده سازی مسئله ماژول که به ما کمک میکرد مسائلی مانند قطعه کردن پروژهمون در قالب ماژول‌های مستقل امکان پذیر شد. بحث‌های و مشکلاتی مانند آلودگی فضای نامی رو حل کردیم. امکان وابستگی ایجاد کردن و ریوز کردن کد فراهم شد و همچنین یه سری امکانات به دست آوردیم، اینکه بتونیم ترتیب قرار گرفتن کدها رو به صورت هوشمند انجام بدیم. همونطور که شما اینجا می‌بینید ما لایبرری jQuery رو اول لود می‌کنیم، بعد بوتسترپ رو. اگر اینا رو برعکس لود کنیم ممکنه که این کد اجرا نشه، اما در مورد ماژول‌ها به صورت هوشمند تشخیص انجام میشه و این مشکل برای ما کمتر پیش میاد. همینطور بعداً خواهیم دید که ابزارهایی هستن که میتونن هوشمندتر عمل کنن و در مراحل ایمپورت کردن ماژول‌هایی که در واقع یا کدهای مرده که قابل استفاده نیستند و رفرنس بلا استفاده دارن رو تشخیص بده و حذف بکنه. صحبت در مورد موضوع ماژول صحبت بسیار مفصلی است و من فقط سعی کردم که به طور کاملا مختصر و کوتاه شما رو با این مفاهیم آشنا بکنم و دلایلش رو بدونید، چرا که در ادامه در بحث وبپک ما خیلی به درک صحیح از مفهوم ماژول و دلایلش نیاز داریم. خب خیلی توصیه میکنم که در مورد فرمت‌های مختلف ماژول مطالعات تکمیلی انجام بدید. یک کتاب بهتون معرفی میکنم، کتاب خیلی ارزشمندیه و توصیه میکنم که حتما این کتاب رو بررسی بکنید. همینطور مطالب مشابه رو میتونید در وبسایت‌های مختلف هم کسب بکنید.